درود بر شما. محمد لامعی هستم و میخوام بخش دیگری از کتاب حال درمانی با دستان شفابخش رو که نوشته باربارا آن برنن هست رو براتون بخونم. خوشحال میشم اگر لایک کنید و برای دوستان خودتون ارسال کنید. تقدیم به همه کسانی که در راه سفر به خانه اند. مقدمه: حوزه انرژی ابزار شماست. اینک که تا حدود زیادی با شفا آشنا شدیم و آن را از بعد فردی، انسانی، علمی و معنوی میشناسیم، بیایید در قلمرو روش‌های متنوع در شفاگری که آنها را در طی سالیان متمادی آموخته‌ام به اکتشاف بپردازیم. شفا مانند هر کار دیگری از مبدأ خود یعنی شفاگر آغاز می شود. پیش نیاز هر شفاگری مراقبت از خویش است. اگر بدون مراقبت از خویش به شفاگری بپردازید، احتمالاً نسبت به شرایط عادی بسیار سریعتر بیمار می شوید. زیرا حوزه انرژی شما علاوه بر تأمین انرژی لازم برای حفظ تندرستی شما، در شفاگری نیز انرژی زیادی را از خود عبور می‌دهد. منظور من این است که حوزه انرژی شما در عین اینکه وظیفه حفظ تندرستی و تعادل شما را بر عهده دارد، مجرایی برای عبور انرژی مورد نیاز دیگران نیز میباشد. حوزه شما لزوماً نیازمند ارتعاشاتی که از خود عبور می‌دهد نیست، ولی در هر صورت باید آن را از خود عبور دهد. برای انتقال ارتعاشات به خصوصی که برای شفا مورد نیاز هستند، حوزه انرژی شما نیز باید به همان ارتعاش ارتقا یابد. بنابراین برای انجام این کار باید جریان انرژی را در حالی خود با سرعت زیادی به گردش درآورید. یعنی فرکانس ارتعاشی آن را در هر لحظه افزایش دهید و نور را با شدت‌های متفاوتی از خود عبور دهید. این عمل شما را نیز تحت تأثیر قرار می‌دهد و قادر است روند تکاملی شما را تسریع کند. زیرا تغییر در فرکانس‌های ارتعاشی و غلظت‌های نور الگوهای بازدارنده را در درون شما متلاشی می‌کند و انسدادهای حوزه را از بین می‌برد. از سوی دیگر، اگر خود را در این وضعیت رفیع نگاه دارید، عمل فوق موجب تخلیه حوزه انرژی شما می‌گردد. در شفاگری نباید انرژی مورد نیاز بیمار را خود تولید کنید، بلکه باید ارتعاشات خود را به حد مورد نیاز برسانید تا انرژی لازم از حوزه انرژی کیهانی به سوی بیمار جریان یابد. این عمل را القاء هماهنگ می‌خوانند و انجام دادن آن محتاج انرژی و تمرکز بسیاری است. تا زمانی که ولتاژ انرژی شما از بیمار بیشتر باشد، می توانید عمل انتقال را انجام دهید. اما چنانچه با خستگی مفرط اقدام به شفاگری کنید، ولتاژ تولید شده توسط حوزه انرژی شما از بیمار بسیار کمتر خواهد بود. جریان انرژی همیشه از ولتاژ بالا به سوی ولتاژ پایین حرکت می کند. بدین ترتیب شما در وضعیتی قرار می گیرید که انرژی های منفی بیماری را از بیمار خود دریافت می کند. در این شرایط اگر شما در تندرستی کامل باشید، حوزه انرژی شما با شارژ انرژی منفی بیمار یا دفع آن خود را پاکسازی می کند. اما اگر به شدت خسته باشید، باید برای تصفیه انرژی منفی جذب شده وقت بیشتری صرف کنید. در این شرایط چنانچه بدن شما آمادگی ابتلا به بیماری به خصوصی را داشته باشد، شاید اوضاع حتی از این نیز وخیم‌تر گردد. از سوی دیگر اگر از خود مراقبت کنید،
می توانید با معالجه همان بیماری که خود نیز مستعد ابتلا به آن هستید در فرد دیگری فرکانس های شفاگر مورد نیاز را در حوزه انرژی خود تولید کنید. هیروشی موتویاما در تحقیقات خود قدرت جریان انرژی را در نقاط مورد استفاده در طب سوزنی در شفاگر و بیمار قبل و بعد از عمل شفا اندازه گرفت. در بسیاری از موارد قدرت انرژی یاد شده پس از عمل شفا در اعضاء به خصوصی از شفاگر پایین تر از حد معمول بود، اما این انرژی در طی چند ساعت مجدداً افزایش یافت. موتویاما علاوه بر این ثابت کرد که معمولاً پس از شفاگری نصف النهار قلب شفاگر قوی تر از قبل است. این ثابت می کند که در شفا چاکرای قلب همیشه مورد استفاده قرار می گیرد که این امر در فصل بعدی مورد بحث قرار خواهد گرفت. فصل 21. آمادگی برای شفاگری. جهت آمادگی برای شفاگری، شفاگر ابتدا باید خود را بر نیروهای فلکی گشوده با آنها هماهنگ گردد. این عمل نه تنها در هنگام شفاگری که در تمام طول عمر شفاگر مورد لزوم است. او باید وجود خیش را وقف حقیقت نموده با وسواس زیادی در تمام جنبه‌های وجودیش با خود صادق باشد. او محتاج حمایت دوستان، انضباط معنوی و تزکیه فردی است و به آموزگار جسمی و معنوی نیاز دارد. وی باید با ورزش و تغذیه مناسب، رژیم متعادل شامل مقدار زیادی ویتامین و مواد معدنی که بدن هنگام عبور انرژی زیاد به آنها شدیداً نیاز دارد، استراحت و تفریح، تندرستی بدن خود را حفظ کند. او با رعایت این برنامه ابزار فیزیکی خود را در شرایطی نگاه می‌دارد که به هنگام نیاز قادر باشد ارتعاشات خود را افزایش دهد و از این طریق با حوزه انرژی کیهانی و انرژی‌های شفادهنده معنوی که در درونش جریان می‌یابند رابطه برقرار کند. او باید برای مجرا شدن ارتعاشات خود را افزایش دهد تا با انرژی‌های شفابخش تماس حاصل کند. انجام دادن برخی از تمرینات ورزشی و مراقبه برای افزایش تمرکز و باز شدن چاکراها در صبح روزی که می‌خواهید به شفاگری بپردازید مفید است. این اعمال محتاج زمانی طولانی نیستند و برای این کار 30 الی 45 دقیقه کافی است. تمریناتی که در اینجا شرح می‌دهم بسیار مفید و مؤثرند. من آنها را دوره به دوره تغییر می‌دهم تا با نیازهای دائم التغییر دستگاه انرژی من در انطباق باشند. تمرینات روزمره برای شفاگری. جهت گشودن روزنه‌های طب سوزنی. 1. به پشت دراز بکشید و دستتان را در طرفین بدن قرار دهید. کف دستانتان باید رو به بالا باشد. به آرامی پاها را از هم باز کنید تا در وضعیت راحتی قرار گیرند. چشمانتان را ببندید. سر تا سر بدن خود را با تمرکز بر هر قسمت آرام کنید. بر تنفس خود تمرکز کنید و آن را بشمارید. دم، بازدم و به همین ترتیب تا 5 دقیقه ادامه دهید. اگر ذهنتان منحرف شد مجدداً تمرکز کنید و اگر عدد را فراموش کردید مجدداً از 1 آغاز کنید. با شمارش تنفس ظرف چند دقیقه به تدریج ذهن و جسمتان
آرام میگیرند. 2. مناسب ترین زمان برای آغاز تمرینات پیش از برخاستن از بستر است. البته اگر برای همسرتان مزاحمتی فراهم نکنید که معمولاً همینطور است. به پشت دراز بکشید. دستتان را عمود بر بدن روی زمین قرار دهید. مانند صلیب در حالی که کف پاها روی زمین است، زانوان خود را بالا بیاورید. شانه ها را پایین و چسبیده به زمین نگاه دارید. سر خود را به سمت چپ بچرخانید و در این حال زانوهایتان را به سمت راست ببرید. حالا همین حرکت را معکوس کنید، یعنی سر به راست و زانوان به سمت دیگر. این حرکت را ادامه دهید تا عضلات پشتتان کاملاً کشیده شوند. تمرینات مربوط به مفاصل به ویژه برای ایجاد جریان ملایم انرژی در مجرای چاکراهای کوچک مناسبند. از آنجا که تمام نصف النهارهای بدن از مفاصل عبور می کنند، تحرک مفاصل آنها را به فعالیت وامی دارد. این نوع حرکات مفصلی برای باز کردن چاکراهای ریز مورد استفاده در طب سوزنی توسط هیروشی موتویاما ابداع شدند. او در جزوه‌ای به نام رابطه آساناهای یوگا و نصف النهارهای طب سوزنی از این تمرینات یاد می کند. 3. با پشتی صاف روی زمین بنشینید و پاهای خود را در حالت کشیده و صاف دراز کنید. دستانتان را روی زمین و کنار باسن قرار دهید و کمی به عقب متمایل شوید. از دستانتان برای حفظ تعادل استفاده کنید. توجه خود را به انگشت پاها معطوف کنید. بدون حرکت دادن پاها یا مچ پا، انگشتان خود را جمع کنید و مجدداً بکشید. این حرکت را 10 بار تکرار کنید. شکل 21 1 الف. 4. وضعیت نشسته بالا را حفظ کنید و مچ پاهایتان را تا حد ممکن به عقب و جلو بکشید. این حرکت را نیز 10 بار تکرار کنید. شکل 21 1 ب. 5. در وضعیت قبلی بنشینید و پاها را با فاصله اندک از یکدیگر باز کنید. در حالی که پاشنه پایتان به زمین چسبیده است، مچ پا را 10 بار در هر سمت بچرخانید. 6. باز هم در وضعیت قبلی بنشینید. پاها را به نوبت جمع کنید. پاشنه هر یک از پاها را تا نزدیکی باسن بیاورید و سپس پایتان را با شیبی به سمت بالا دراز کنید، بدون اینکه پاشنه پایتان با زمین برخورد کند. این حرکت را در هر پا 10 بار تکرار کنید. شکل 21 1 ب. 7. در وضعیت نشسته قبلی، ران را با 2 دست در نزدیکی بدن نگاه دارید و ساق پای خود را 10 بار در جهت عقربه ساعت و 10 بار بالعکس بچرخانید. سپس
همین حرکت را با پای دیگر انجام دهید. شکل 21 1 جیم. 8. پای چپ را خم کنید و مچ آن را روی ران راست قرار دهید. زانوی چپ را با دست چپ بگیرید و دست راست را بر مچ پای چپ قرار دهید. پای خم شده را همراه با دست چپ به آرامی به بالا و پایین حرکت دهید. این حرکت آرامش زیادی در عضلات پای چپ به وجود می آورد. سپس همین حرکت را با پای راست تکرار کنید. شکل 21 دال. 9. در وضعیت شماره 8 بنشینید. پای چپ را 10 بار در جهت عقربه های ساعت و 10 بار بالعکس بچرخانید. سپس همین حرکت را با پای راست انجام دهید. شکل 21 ه. 10. با پاهای کشیده در وضعیت نخست بنشینید. دستانتان را از جلو تا سطح شانه ها بالا آورید. انگشتان خود را به دور شست مشت کنید. این حرکت را 10 بار تکرار کنید. شکل 21 1 واو. 11. در وضعیت شماره 10 بنشینید و کف دست را از مچ به بالا و پایین بکشید. شکل 21 1 زال. 12. در همان وضعیت دستها را از ناحیه مچ 10 بار در جهت عقربه های ساعت و 10 بار بالعکس بچرخانید. 13. در وضعیت قبلی دستان خود را به طرف جلو دراز کنید و کف دستان خود را رو به بالا قرار دهید. سپس هر دو دست را همزمان از ناحیه آرنج خم کنید و با نوک انگشتان شانه های خود را لمس کنید و مجدداً دستها را به حالت کشیده قرار دهید. این حرکت را 10 بار تکرار کنید. سپس همین عمل را در حالی انجام دهید که دستانتان را به طرفین دراز می کنید. شکل 21 1 ه. 14. باز هم در همان وضعیت قبلی نوک انگشتان را به شانه ها بچسبانید. آرنج ها را تا حد ممکن بالا و سپس پایین ببرید. 10 بار. سپس آرنج ها را به سمت جلو نشانه بگیرید و همین عمل را 10 بار تکرار کنید. شکل 21 1 ت. 15. در وضعیت 14 با چرخش مفاصل شانه آرنج ها را 10 بار در جهت عقربه های ساعت و 10 بار بالعکس بچرخانید. سعی کنید دایره چرخش حتی الامکان بزرگ باشد و آرنج ها به طور همزمان در جلوی سینه قرار گیرند. شکل 21 1 یا. با
یادگیری این تمرینات خواهی توانست حرکات مربوط به انگشتان دست و پا و مچ دست و پا را به طور همزمان انجام دهید. 16. اینک چندین بار بنشینید و بلند شوید. هنگام ایستادن عمل بازدم و هنگام نشستن عمل دم را انجام دهید. در ابتدا این حرکت را 10 بار انجام داده سعی کنید تعداد حرکات را به 20 بار برسانید. 17. خم شوید و بدون شکستن زانوان انگشتان پا را لمس کنید. این عمل را در وضعیت نشسته با زانوانی به هم چسبیده، صاف و کشیده انجام دهید 10 بار. سپس بدون خم کردن زانوان 3 دقیقه در وضعیت خم شده به جلو بی حرکت بمانید. 18. پاهایتان را حتی الامکان از هم باز کنید و تمرین 17 را تکرار کنید. ابتدا انگشتان پای چپ را با 2 دست لمس کنید و سپس همین کار را در مورد پای راست انجام دهید. اکنون مستقیم به جلو خم شوید و 3 دقیقه در همین حالت بمانید. 19. اکنون کمی چرخش گردن انجام می دهیم. ابتدا روی خود را به بالا و پایین برگردانید 10 بار. سپس به چپ و راست 10 بار و بعد سر خود را در جهت عقربه ساعت و بالعکس بچرخانید. این حرکت را تا جایی تکرار کنید که عضلات گردنتان کاملا شل و آزاد شود. 20. بایستید. قامت خود را صاف نگاه دارید و پاها را حدوداً 60 سانتی متر از هم باز کنید. اکنون تا جایی به سمت چپ خم شوید که دست راستتان در حالت عمود بر زمین در بالای سرتان قرار گیرد 10 بار. سپس همین حرکت را در سمت راست انجام دهید. تمرینات روزانه برای گشودن چاکراها و برقراری جریان انرژی در آنها. برای انرژی بخشیدن به چاکراها و گشودن آنها 3 نوع تمرین مختلف را می شناسم. نخستین گروه از تمرینات بدنی 3 چاکرای تحتانی را در 3 لایه اول حال به خوبی می گشایند. دومین گروه چاکراهای لایه اسیری را باز می کنند و گروه آخر تلفیقی است از روش‌های تنفسی و حرکات بدنی که چاکراهای سطوح فوقانی حاله را نیز می‌گشاید. تمرینات جسمی برای گشودن و شارژ چاکراها سطوح 1 الی 3 حاله. این گروه از تمرینات در شکل 21-2 نشان داده شدند. چاکرای 1. با پاهای باز بایستید و با زاویه‌ای که برای زانوانتان راحت باشد کف پاها و زانوان را به طرفین متمایل کنید. اینک حتی الامکان زانوها را خم کنید. هدف نهایی این است که باسن و زانوان در 1 ساعت قرار گیرند. چندین بار بالا و پایین روید. سپس به لگن خود حرکتی تابدار دهید و آن را تا سرحد ممکن به عقب و جلو تاب دهید. بر
انجام صحیح این حرکت به خصوص در قسمت جلو تأکید کنید. در حالی که به پایین می روید 3 بار به عقب و جلو تاب بخورید. پایین بمانید و در همان حال 3 بار به عقب و جلو تاب بخورید. سپس در حال بالا آمدن 3 بار این عمل را تکرار کنید. مهمترین بخش این حرکت نوسانی لگن به عقب و جلو در حالت پایین است. تمام تمرین را حداقل 3 بار تکرار کنید. چاکرای 2. بایستید و پاها را به عرض شانه ها از هم باز کنید و کف پاها را موازی یکدیگر قرار دهید. اکنون با اندکی خم کردن زانوان لگن خود را به عقب و جلو تاب دهید. چندین بار تکرار کنید. اینک تصور کنید که در داخل استوانه‌ای هستید که باید پاک شود و آن را با باسن خود پاک کنید. با حرکت دایره وار حرکت کنید به طوری که تمام بخش‌های استوانه به طور یک نواخت پاک گردد. چاکرای 3. پرش. برای این تمرین به کمک یک نفر نیاز دارید. دست یکدیگر را محکم بگیرید. یک نفر بایستد و دیگری با حمایت او به بالا و پایین بپرد. در هنگام پریدن زانوان خود را حتی الامکان به سینه نزدیک کنید. چند دقیقه بدون توقف ادامه دهید. سپس استراحت کنید. برای استراحت خم نشوید. اکنون نفر دوم همین عمل را تکرار نماید. چاکرای 4. این بار حرکتی قدرتی انجام می دهیم. به ترتیب شکل 21-2 روی 2 دست و زانو 4 دست و پا بنشینید. آرنج نباید با زمین تماس داشته باشد و تنها نقطه اتکا کف دستان هستند. اکنون زاویه باسن خود را آنقدر تغییر دهید که در ناحیه کتف فشاری حس کنید. مردانی که دارای شانه‌های عضلانی هستند این فشار را بیشتر در ناحیه شانه‌ها حس می‌کنند. بنابراین مراقب باشید. اینک با جلو کشیدن تمام بدن فشار را در ناحیه کتف بیشتر کنید. سپس خود را به عقب بکشید. می توانید عمل عقب کشیدن را از ناحیه کفل و زانو انجام دهید. این تمرین در بخش پسین چاکرای قلب یا کانون اراده کاربرد دارد. برای تمرین مربوط به بخش پیشین چاکرای قلب جسمی بزرگ و مدور مانند بشکه، پشتی نرم یا کاناپه یا 4 پایه مخصوص این کار را تهیه کنید و از پشت بر روی آن قرار گیرید. کف پاهایتان را روی زمین قرار دهید. راحت بنشینید و اجازه دهید تا عضلات سینه تان کشیده شود. چاکرای 5. چرخش سر و گردن. سر خود را چندین بار در جهات زیر حرکت دهید. رو به جلو، بالا و پایین، چپ و راست، بالا به چپ،
پایین به راست و بالعکس، بالا به راست، پایین به چپ. اکنون سر و گردن خود را حتی الامکان در هر دو جهت مطابق عقربه ساعت و بالعکس بچرخانید. صدا نیز در گشودن و شارژ چاکرای گلو تأثیر بسزایی دارد. ترانه‌ای بخوانید یا اگر تمایلی به خواندن ندارید، هر نوع صدایی که مایلید از گلویتان خارج سازید. چاکرای 6. حرکات چاکرای پنجم را با چشم انجام دهید. چاکرای 7. با دست راست تاج سر خود را در جهت عقربه ساعت مالش دهید. تصویرسازی برای گشودن چاکراها. سطح 4 حاله. برای این تمرین روی صندلی راحتی یا در وضعیت 4 زانو روی یک بالش بر روی زمین بنشینید. پشت خود را صاف نگاه دارید. پس از آرام کردن ذهن، ابتدا با یکی از تمرینات مدیتیشن توجه خود را به چاکرای اول معطوف کنید و آن را همچون گردابی از نور قرمز مجسم کنید که در جهت عقربه های ساعت میچرخد. جهت عقربه ساعت در حالی که از بیرون به بدن خود نگاه میکنید. این چاکرا در این حالت دقیقاً زیر شما قرار گرفته است و دهانه پهن مخروط آن در حال چرخش به طرف زمین و نوک آن رو به بالا و در نقطه انتهای ستون فقرات قرار دارد. در حالی که چرخش آن را تماشا می کنید، هوای قرمز رنگ را به درون بکشید و هوای قرمز را بیرون دهید. هوای دم را به رنگ قرمز تصور کنید، ولی در بازدم تجسم نکنید، بلکه صرفاً ببینید که هوای بازدم دارای چه رنگی است. به این عمل ادامه دهید تا اینکه رنگ هوای دم و بازدم را آشکارا قرمز ببینید. اگر رنگ قرمز بازدم کمرنگتر یا کدرتر است، باید انرژی قرمز را متعادل کنید. بدین معنی که چنانچه این رنگ رقیقتر یا کمرنگتر از هوای دم باشد، در حاله خود به رنگ قرمز بیشتری نیازمندید و اگر تیره و کدر است، باید چاکرای تحتانی یا اول خود را پاکسازی کنید. با ادامه تمرین تا جایی که هر دو رنگ یکسان شوند، در این عمل توفیق می‌یابید. این امر در مورد تمام چاکراها صدق می‌کند. با حفظ تصویر چاکرای اول، توجه خود را به چاکرای دوم معطوف کنید که در حدود 5 سانتی متر بالاتر از استخوان لگن قرار دارد. در اینجا 2 گرداب، یکی در جلو
و یکی در عقب بدن خود تصور کنید. این گرداب ها را با رنگ نارنجی متمایل به قرمز و در حال چرخش در جهت عقربه های ساعت تجسم نمایید. همین رنگ را به صورت دم تنفس کنید. اکنون عمل بازدم را انجام دهید. از یکسان بودن رنگ ها اطمینان حاصل کنید. با حفظ تصویر در چاکرای اول و دوم به چاکرای سوم یا شبکه خورشیدی توجه کنید. در اینجا 2 گرداب زرد رنگ را در بخش پیشین و پسین تجسم نمایید. رنگ زرد را تنفس کنید و این کار را ادامه دهید تا رنگ‌های دم و بازدم یکسان شوند و شفاف و درخشان گردند. در چاکرای قلب گرداب یا مخروطه های مربوطه را سبز رنگ ببینید. تنفس را در مورد این رنگ تکرار کنید تا هر دو دم و بازدم یکسان شوند. پیش از تمرکز بر چاکرای گلو بار دیگر تمام چاکراهای قبلی را مشاهده کنید. رنگ گرداب‌ها و تنفس در چاکرای گلو آبی است و گردش بخش‌های پسین و پیشین آن نیز در جهت عقربه‌های ساعت. گرداب‌های مربوط به چاکرای چشم سوم را به رنگ بنفش ببینید. تمرین تنفسی بنفش را انجام دهید. سپس به چاکرای تاج توجه کنید که رنگ آن سفید شیری است و در نوک سر قرار دارد. عمل تنفس مربوطه را انجام دهید. همه چاکراها را در حال گردش در جهت مثبت تجسم کنید. جریان نیرو را مشاهده کنید که در طول نخاع بالا و پایین می رود. این جریان با عمل دم مرتعش می شود و با حرکتی موجوار به سوی بالا خیز برمی دارد. نوک مخروط تمام چاکراها را به این جریان عمودی متصل ببینید. چاکرای تاج، معبر خروج و چاکرای اول معبر ورود جریان اصلی انرژی در حاله شماست. تجسم کنید که همراه با عمل دم انرژی مواج به چاکراها می رود. اینک سراسر حاله شما از انرژی و نور سرشار شده است. این تمرین برای گشودن و شارژ تمام چاکراها پیش از آغاز شفاگری بسیار مؤثر است. تمرینات تنفسی و بدنی برای گشودن و شارژ چاکراها. لایه‌های 5، 6 و 7 در حاله. قدرتمندترین تمریناتی که تاکنون در رابطه با شارژ حوزه انرژی، درخشان کردن، پاکسازی و تقویت آن شناختم، تمرینات کوندالینی یوگاست. این تمرین بر وضعیت بدن، تنفس و کشش ستون فقرات تمرکز می کند. توصیه
اکید من این است که این تمرینات را در صورت امکان و داشتن فرصت مستقیما در یکی از اشرام‌های کوندالینی بیاموزید. البته برای اینکه کتاب حاضر ناقص نباشد، برخی از این تمرینات را ساده کرده در اینجا شرح میدم. شکل 21 3. چاکرای 1. در وضعیت دو زانو و روی پاشنه پا بر روی زمین بنشینید. کف دستها را صاف روی ران قرار دهید. همراه با دم ستون فقرات خود را در ناحیه لگن به جلو بکشید. در بازدم ستون فقرات را در همین ناحیه به عقب بکشید. در صورت تمایل می توانید در هر تنفس از یک مانترا استفاده کنید. این حرکت را چندین بار تکرار نمایید. چاکرای 2. 4 زانو روی زمین بنشینید. با دو دست مچ پاها را بگیرید و نفسی عمیق بکشید. ستون فقرات را جلو دهید و سینه خود را بالا بگیرید. بالای لگن را به عقب بکشید. در هنگام بازدم ستون فقرات را به عقب و لگن را در ناحیه نزدیک استخوان نشیمنگاه جلو دهید. این حرکت را چندین بار تکرار کنید و در صورت تمایل از ذکر استفاده کنید. چاکرای 2. حرکتی دیگر. به پشت دراز بکشید و با تکیه به آرنج بالا تنه خود را بلند کنید. در حال دم هر دو پا را به اندازه 30 سانتی متر از زمین بلند کرده آنها را از یکدیگر باز کنید. در حال بازدم پاها را در حالت کشیده و بدون خم شدن به حالت ضربدری درآورید. این حرکت را چندین بار تکرار کنید. سپس پاها را بالاتر ببرید و همین عمل را تکرار کنید. این کار را تا هنگامی که پاها 80 سانتی متر از زمین فاصله بگیرند تکرار کنید. سپس همین روند را معکوس کنید. استراحت کنید. کل تمرین را چند بار تکرار کنید. چاکرای 3. 4 زانو بنشینید. با دست شانه های خود را بگیرید. دقت کنید که انگشت شست در عقب و 4 انگشت دیگر در جلو قرار گیرند. در حالت دم به چپ بچرخید و در حالت بازدم به راست. تنفس باید عمیق و طولانی باشد. حتما دقت کنید که ستون فقرات صاف باشد. چندین بار تکرار کنید و حرکت را معکوس کنید. مجدداً تکرار کنید. 1 دقیقه استراحت کنید. همین تمرین را
به طور کامل در وضعیت دوزانو تکرار کنید. چاکرای 3. حرکتی دیگر. با پاهای به هم چسبیده به پشت دراز بکشید و پاشنه ها را 15 سانتی متر بالا بیاورید. سر و شانه ها را نیز 15 سانتی متر بالا بیاورید. به نوک انگشتان پا نگاه کنید. با نوک انگشتان دست به انگشتان پا اشاره کنید. دستها باید کاملا کشیده و صاف باشند. در همین وضعیت 30 بار از بینی نفسهای کوتاه و سریع بکشید. به اندازه 30 شماره استراحت کنید. چندین بار این حرکت را تکرار کنید. چاکرای 4. با پشت صاف در وضعیت 4 زانو بنشینید. انگشتان دستها را در مقابل چاکرای قلب به هم قلاب کنید و آرنج ها را به طرفین بکشید. اکنون آرنج ها را به حالت الاکلنگ تکان بدهید. این حرکت را با تنفس عمیق و طولانی همراه کنید. چندین بار همراه دم و بازدم تکرار کنید و در محل قلاب دستها به طرفین بکشید. 1 دقیقه استراحت کنید. همین تمرین را دوزانو انجام دهید. این عمل انرژی را افزایش می‌دهد. دقت کنید که حتما لگن را به داخل بکشید. چاکرای 5. 4 زانو بنشینید. زانوان خود را محکم بگیرید و آرنج ها را مستقیم نگاه دارید. همراه با دم قسمت بالای ستون فقرات را به عقب بکشید و با بازدم آن را جلو دهید. این حرکت را چندین بار تکرار کنید و سپس استراحت نمایید. اینک همین تمرین را در حال دم با کشیدن شانه ها به بالا و در حال بازدم با پایین آوردن شانه ها انجام دهید. این حرکت را چندین بار تکرار کنید. در حالی که شانه هایتان بالاست 15 ثانیه نفس خود را حبس کنید. استراحت کنید. همین حرکات را در حالت دوزانو تکرار کنید. چاکرای 6. در حالت 4 زانو بنشینید و مانند حرکت چاکرای 4 دستها را به هم قفل کنید، ولی این بار آنها را در برابر چاکرای گلو نگاه دارید. ریه های خود را از هوا پر کنید و نفس خود را حبس کنید. در این حال شکم را منقبض کنید و انرژی را به سمت بالا بکشید، درست مثل خمیردندانی که از لوله بیرون می آید. انرژی را از بالای سر خود به بیرون بفرستید و در این حال دستهای قفل شده خود را به بالای سر ببرید. این حرکت را تکرار کنید.
همین تمرین را 2 زانو تکرار کنید. چاکرای 7. 4 زانو بنشینید. انگشتان خود را به جز انگشت سبابه در بالای سر خود قفل کنید و با انگشتان سبابه به جانب بالا اشاره کنید. در حال دم با گفتن کلمه سات ناف خود را به درون بکشید و در حال بازدم با گفتن کلمه نام ناف را شل کنید. همین عمل را همراه با تنفس‌های سریع چندین دقیقه تکرار کنید. سپس همراه با دم انرژی را از انتهای نخاع به سمت بالا بکشید. ابتدا عضلات سفنکتر را منقبض کنید و سپس با حفظ انقباض مخرج عضلات معده را منقبض نمایید. سپس نفس خود را بیرون دهید ولی انقباض‌های مذکور را حفظ کنید. خود را رها کنید. استراحت کنید. اگر ذکر ساتنام را مؤثر نمی‌دانید، از ذکر دیگری استفاده کنید. تمرین قبلی را در حالت 2 زانو تکرار کنید و سپس استراحت نمایید. همین تمرین را بدون ذکر تکرار کنید ولی این بار از بینی نفس‌های کوتاه بکشید. چاکرای 7. حرکتی دیگر. 4 زانو بنشینید. دستان خود را با زاویه 60 درجه بالا ببرید ولی سعی کنید مچ و آرنجتان صاف و کشیده باشد. کف دستها را رو به بالا به مدت 1 دقیقه همراه با نفس‌های سریع از بینی به شیوه سایشی دستان خود را در بالا و پشت سر خود حلقه کنید. ریه ها را از هوا پر کنید. نفس خود را حبس نمایید و به مدت 16 دقیقه شکم خود را محکم به بیرون و درون بکشید. هوای ریه ها را خالی کنید. عضلات خود را شل کنید. استراحت نمایید. این حرکات را 2 یا 3 بار تکرار نمایید. مدیتیشن، تنفس رنگ ها برای شارژ حاله. بایستید. پاهای خود را به اندازه عرض شانه ها باز کنید. زانوان را به آرامی خم و راست نمایید. هر بار به پای می روید ریه ها را از هوا پر کنید و در بازگشت عمل بازدم را انجام دهید. سعی کنید بدون بالا آمدن پاشنه ها حتی الامکان پایین روید و در این حال بازوهایتان را شل کنید. پشت صاف باشد. به جلو خم نشوید. اجازه دهید تا نیمه تحتانی لگن کمی به جلو متمایل شود. اینک دستهایتان را در مقابل خود به حالت کشیده نگاه دارید. کف دستها رو به پایین باشد. حرکت بالا و پایین قبلی را با حرکت دایره‌وار دستان همراه کنید. در هنگام بالا رفتن دستانتان حتی الامکان کشیده باشد. هنگامی که به بالاترین حد می رسید دستها را به داخل بکشید و در حرکت به سوی پایین دستها را نزدیک بدن نگاه دارید. در پایین ترین حد حرکت مجدداً دستها را به بیرون بکشید. شکل 21-4.
تجسمی را به این حرکت بیفزایید. همراه با تنفس رنگ‌ها را از زمین به دست‌ها و پاها و از آنجا به درون بدنتان بکشید. در بازدم نیز رنگ‌ها را به بیرون بفرستید. هر یک از رنگ‌ها را چندین بار تنفس کنید. با قرمز شروع کنید. هنگامی که به انتهای حرکت رسیدید، رنگ قرمز را به درون بکشید. تمام حاله خود را انباشته از رنگ قرمز تجسم نمایید. هنگامی که به بالاترین نقطه حرکت رسیدید و شروع به پایین رفتن کردید، رنگ را به بیرون بفرستید. مجدداً تکرار کنید. آیا رنگ قرمز را با چشم درون به وضوح می‌بینید؟ اگر پاسخ منفی است، تمرین را ادامه دهید تا قادر به مشاهده رنگ شوید. رنگ هایی که تجسم آنها برایتان دشوارتر است، به احتمال زیاد همان رنگ هایی هستند که حوزه انرژی شما بدانها نیاز دارد. مانند تمرین شماره 22 در بازدم فقط به رنگ ها نگاه کنید. آن را کنترل نکنید. هنگامی که هر رنگ شفاف و خالص شد، با رنگ بعدی تمرین کنید. اینک در حال حرکت به بالا رنگ نارنجی را به درون بکشید. بگذارید رنگ نارنجی از زمین به دستها و پاها و از هوای اطراف به درون بدنتان وارد شود. چنانچه تصور این رنگ ها برایتان مشکل است، نمونه هایی از رنگ ها را تهیه کنید و به آنها نگاه کنید. ممکن است این عمل با چشم بسته راحت تر باشد. تمرین را با رنگ نارنجی تکرار کنید. همین تمرین را به ترتیب با این رنگ ها ادامه دهید: زرد، سبز، آبی، بنفش و سفید. در مورد هر یک از رنگ ها کالبد تخم مرغی حاله خود را مملو از رنگ تصور کنید. سپس به سراغ رنگ بعدی بروید. هر یک از این رنگ ها برای یکی از چاکراها مفیدند. چنانچه مایلید ارتعاشات برتری را به حاله خود بیفزایید، تمرین را با رنگ های زیر ادامه دهید: نقره‌ای، طلایی، پلاتینی و بلوری. سپس به رنگ سفید بازگردید. تمام رنگ‌های گروه اخیر را با تلفیقی از سفید شیری تجسم کنید. تمرین ارتعاشی برای استقرار در زمین. منظور از مرتعش نمودن بدن وضعیتی است که در آن جسم دارای ارتعاشی غیر ارادی است. این عمل سبب افزایش جریان انرژی و آزادسازی انسدادهای انرژی می‌گردد. این تمرینات در جلسات انرژی درمانی کور کاملا شناخته شده هستند. بایستید و کف پاها را موازی یکدیگر قرار دهید. پاها را به عرض شانه تان باز کنید. پس از انجام دادن تمرینات مربوط به شارژ حاله که در بالا ذکر شد، با دم و بازدم به پایین و بالا بروید. تا حد ممکن زانوان خود را خم کنید. اجازه دهید پایتان خسته شود. اگر این حرکت را به اندازه کافی تکرار کنید، پاهایتان به طور غیرعادی به لرزش در می آیند. اگر چنین نشد، این حرکت را با بالا و پایین بردن سریع پاشنه‌ها همراه کنید تا لرزش مورد نظر زودتر ایجاد شود. اجازه دهید که این لرزش به رانها و لگن امتداد یابد. با تمرین بیشتر این لرزش به سراسر بدنتان منتقل خواهد شد. این روشی بسیار مؤثر در ایجاد جریان قوی از انرژی در بدن است. هنگامی که این کار را بیاموزید، خواهید توانست هر بخش از بدن خود را به دلخواه برای افزایش جریان انرژی مرتعش کنید. معمولاً برای افزایش انرژی در
چاکرای اول و دوم باید لگن خود را به ارتعاش درآورید. در آینده به هنگام شفاگری می توانید در حالت نشسته لگن خود را به آرامی به عقب و جلو حرکت دهید. سپس کمی ارتعاش کوتاه و سریع را به حرکت قبلی بیفزایید. این عمل به ارتعاش لگن کمک می کند. آنگاه افزایش انرژی را در سراسر بدن خود حس خواهید کرد. مدیتیشن نشسته برای تمرین انرژی. اینک برای مدیتیشن 10 الی 15 دقیقه با پشت صاف و در وضعیتی راحت بنشینید. مانترایی که در جهت آرام کردن ذهن در این تمرین مفید است از این قرار است: آرام گیر و بدان که من خدا هستم. آگاهی خود را صرفاً بر این مانترا متمرکز کنید. چنانچه ذهنتان متفرق شد، آن را مجدداً متمرکز کنید. یکی دیگر از تمرینات مدیتیشن که برای خاموش کردن ذهن مفید است، شمردن اعداد از 1 تا 10 است. اعداد فرد را در دم و اعداد زوج را در بازدم بشمارید. بخش دشوار این تمرین هنگامی است که ذهنتان پراکنده می شود و به جای شمردن به چیزی دیگر می اندیشد و به ناچار مجدداً از عدد 1 آغاز می کنید. این نوع مدیتیشن ما را متوجه می کند که ذهنمان تا چه حد بیدر و پیکر است. تعداد افرادی که قادرند با یک بار تمرین به عدد 10 برسند بسیار اندک است. اینک با نوشیدن یک لیوان بزرگ آب برای آغاز شفاگری آماده شوید. آماده سازی محل کار برای شفاگری. کار کردن در اتاقی که از انرژی های منفی، ارتعاشات بد یا به قول ویلهلم رایش ارگون مرده پاکسازی شده باشد بسیار اهمیت دارد. در صورت امکان اتاقی را برگزینید که در معرض نور مستقیم آفتاب باشد و به فضای باز و هوای تازه دسترسی داشته باشید. علاوه بر این می توانید مطابق روش سرخپوستان بومی آمریکا با دود کردن مریم گلی و سرو آزاد اتاق را پاکیزه نگاه دارید. برای بخور دادن اتاق با سدار و سلبی چند برگ سبز خشک شده را در مخزنی ریخته آن را آتش بزنید. سرخپوستان مطابق با سنت خود برای این کار محتویات گیاهان را درون صدفی می‌ریختند و آن را آتش می‌زدند تا بدین وسیله 4 عنصر آتش، خاک، هوا و آب را حاضر داشته باشند. ولی چنانچه شما صدف مورد نظر را در دسترس ندارید، می توانید از ماهیتابه استفاده نمایید. وقتی که مقدار قابل توجهی از محتویات ماهیتابه آتش گرفت، آتش را خاموش کنید. استفاده از سرپوش بهترین تاثیر را دارد و مقدار زیادی دود تولید می کند و این دود به تمام زوایای اتاق می رسد. سنت دیگر سرخپوستان چنین بود که این عمل را در شرقی ترین نقطه منزل یا اتاق انجام می دادند و سپس ظرف محتوی بخور را در جهت عقربه های ساعت یا حرکت خورشیدی در اتاق می گرداندند. پیش از برخاستن دود حتما یکی از درب‌های اتاق یا منزل را باز بگذارید. دود بخور انرژی ارگون مرده را جذب کرده آن را از درب اتاق خارج می کند. در پایان عمل بخوردهی برای تشکر و قدردانی از آتش می توانید با دانه ذرت به عنوان پیشکش آن را تغذیه کنید. جهت کسب اطلاعات بیشتر در مورد سنت‌های بومیان آمریکایی می توانید با اوشینا تماس بگیرید. ضمناً وی تمام بیماران خود را قبل از آغاز شفا بخور می دهد. این عمل مقدار زیادی انرژی مرده را از حوزه بیرون می زداید. اگر احساس کسالت می کنید می توانید خود را بخور دهید. برخی از افراد خود را با سولفات دومینیزی
یا نمک فرنگی که کمی الکل روی آن ریخته‌اند بخور می‌دهند. ترکیبات فوق را درون ماهیتابه ریخته آن را آتش بزنید. سپس می توانید ماهیتابه را در اطراف اتاق یا بیمار بگردانید. قرار دادن تکه های بلور در اطراف اتاق نیز انرژی ارگان مرده را جذب می کند. سپس می توانید این بلورها را با قرار دادن در محل 1/4 قاشق چایخوری نمک دریا و 1 پیمانه آب صاف و زلال به مدت 1 شب تا صبح پاکسازی کنید. دستگاه‌های مولد یون منفی نیز در پاکسازی اتاق تأثیر بسزایی دارند. هرگز در اتاق بدون تهویه یا زیر نور چراغ‌های فلورسنت کار نکنید. این نور فرکانسی تولید می‌کند که با ضربان معمولی هاله تداخل نموده موجب بروز فرکانس ضربه‌ای در حوزه انرژی می‌گردد. دامنه فرکانسی این نورها برای تندرستی نیز زیان‌آور است. چنانچه در اتاقی که فاقد تهویه مطبوع یا دارای نور فلورسنت است کار کنید، به احتمال زیاد بیمار خواهید شد. در چنین شرایطی در درجه اول انرژی کیهانی مرده را در بدن خود ذخیره می کنید. سپس به سرعت ارتعاشات حالتان کاهش می یابد و به تدریج ضعیفتر می شوید. در نهایت ناچار خواهید بود به مدت چند ماه کار شفاگری را متوقف کنید تا حوزه انرژی شما خود را مجدداً پالایش کند. در چنین وضعیتی حتی متوجه پایین رفتن سرعت ارتعاشات انرژی خود نیز نخواهید شد، زیرا همراه با این روند حساسیت شما نیز کاهش می‌یابد. مراقبت از شفاگر. چنانچه متوجه شدید که انرژی مرده را در خود جمع کرده اید، برای پاکسازی هاله 450 گرم نمک دریا را در یک وان آب گرم بریزید و 450 گرم جوش شیرین به آن بیفزایید. به مدت 20 دقیقه در این محلول دراز بکشید. این عمل می تواند شما را بسیار خسته و ضعیف کند، زیرا مقدار متنابهی انرژی از شما خواهد گرفت. بنابراین پس از استحمام با این محلول برای تجدید قوا باید به استراحت بپردازید. دراز کشیدن در زیر نور آفتاب به تجدید قوای سیستم انرژی شما کمک می کند. مدت استعمال نور آفتاب کاملا به خودتان بستگی دارد. از حس اشراق خود استفاده کنید. هنگامی که بدنتان نور آفتاب را کافی می داند، به آن اعتماد نمایید و شاید لازم باشد برای تسویه کامل خود هفته‌ای چند بار به حمام آفتاب بپردازید. پس از هر جلسه شفاگری نوشیدن 1 لیوان آب چشمه ضروری است. این در مورد بیمار نیز صادق است. نوشیدن آب از تجمع ارگان مرده جلوگیری می کند و نفخ را از بین می برد. برخلاف تصور عمومی، عامل اولیه بروز نفخ نوشیدن آب به مقدار کافی است. بدن شما آب را در خود نگاه می دارد تا ارگان مرده را در آن ذخیره کند و از نفوذ آن در بافت‌های عمیق‌تر بدن جلوگیری می نماید. بدن شما آب را در خود نگاه می دارد تا ارگان مرده را در آن ذخیره کند و از نفوذ آن در بافت‌های عمیق‌تر بدن جلوگیری نماید. بلورها نیز در حفاظت از دستگاه انرژی مؤثرند. در کوهی و یاقوت ارغوانی خالص می توانند با قرار گرفتن بر روی شبکه خورشیدی حوزه انرژی را تقویت کرده و نفوذپذیری آن را کاهش دهند. کوارتز سرخ هنگامی که بر روی چاکرای قلب قرار گیرد از آن محافظت می نماید. در ارتباط با شفا توسط بلورها گفتنی بسیار است. من معمولاً از 4 نوع بلور مختلف در شفاگری استفاده می کنم. علاوه بر یاقوت ارغوانی و در سرخ که بر گردن خود می اندازم، 1 تکه در سرخ بزرگ را در دست چپ بیمار و 1 قطعه در کوهی بزرگ را نیز در دست راست او قرار می دهم. این سنگ ها ارگان مرده آزاد شده در بدن او را به خود جذب می کنند. علاوه بر این 1 قطعه یاقوت ارغوانی را که دارای ناخالصی آهن است بر روی چاکرای اول و دوم بیمار قرار می دهم تا حوزه انرژی او به خوبی ارتعاش یابد.
آهن در استقرار بیمار در زمین بسیار مؤثر است. عمل دیگر بلورها نگاه داشتن بیمار در کالبد است. برای این منظور قرار دادن در خاکستری بر روی شبکه خورشیدی بسیار مفید است. چنانچه سنگی را بر گردن میاندازید، باید از مناسب بودن آن اطمینان حاصل کنید. چنانچه این بلور بیش از حد قدرتمند باشد، موجب افزایش ارتعاشات هاله می شود و در نهایت حوزه را از انرژی تخلیه می کند، زیرا در این شرایط سرعت سوخت و ساز انرژی در هاله شما برای هماهنگ شدن با ارتعاشات تولید شده توسط بلور قدرت کافی را ندارد. بدین معنی که شما قادر نیستید انرژی را به اندازه کافی در هاله خود ذخیره کنید تا با ارتعاشات برتر هماهنگ گردد. در نتیجه انرژی خود را از دست می دهید. از سوی دیگر، اگر بلوری را برگزینید که کمی از حوزه شما قوی تر باشد، انرژی شما افزایش خواهد یافت. اگر سنگی را برگزینید که ارتعاشات آن از حوزه انرژی شما کمتر باشد، نیروی معکوس بر حوزه انرژی شما وارد خواهد آمد که به کاهش ارتعاشات منجر خواهد شد. باید اثرات هر بلور را بر حوزه انرژی خود بشناسید. هنگامی که در اثر مرور زمان قوی تر شدید، خواهید توانست بلورهای قوی تری را به گردن بیاویزید. به علاوه در دوره‌های مختلف زندگی خود به سنگ‌های مختلفی نیاز خواهید داشت. این به شرایط بستگی دارد. جواهرات اصل یا بدل انرژی صاحبان پیشین خود را به خود جذب کردند و برای پاک شدن باید آنان را 1 هفته در محلول قاشق چایخوری نمک دریا و 1 پیمانه آب چشمه یا آب اقیانوس قرار داد. در حال حاضر کارگاه‌های بسیاری به آموزش شیوه استعمال بلورها اشتغال دارند. چنانچه مایل هستید از بلورها استفاده کنید، پیشنهاد می‌کنم برای کسب اطلاعات بیشتر به یکی از این کارگاه‌ها مراجعه کنید. من در هنگام شفاگری از 1 میز مخصوص ماساژ و 1 صندلی چرخان و متحرک استفاده می‌کنم. بدین ترتیب مجبور نیستم تمام مدت روز سر پا بایستم و پشتم راحت است. چرخ‌های زیر صندلی حرکت آزادانه مرا میسر می‌کنند و در حین شفا می‌توانم در هنگام ضرورت بایستم یا بنشینم. علاوه بر این پاهای خود را نیز چرب می‌کنم. این کار به جریان انرژی در بدن کمک زیادی می‌کند. یکی از مهمترین عوامل حفظ سلامتی شفاگر سپری کردن اوقاتی در تنهایی در مکانی خصوصی است. این کار ساده‌ای نیست، زیرا بیشتر شفاگران دائما با درخواست شفا از سوی بیماران روبرو هستند. گاهی بسیار ضرورت دارد که شفاگر علیرغم درخواست‌های بسیار به بیماران بگوید نه، اکنون باید کمی به خود رسیدگی کنم. بنابراین هرگاه ضرورت ایجاب کرد، تحت هر شرایطی این فرصت را برای خود فراهم آورید. در غیر این صورت از انرژی تخلیه خواهید شد و ناچار می‌شوید مدتی کار را تعطیل کنید. منتظر زمانی نباشید که چیزی برای عرضه باقی نمانده باشد. همکنون استراحت کنید. مدتی به سرگرمی و تفریح بپردازید. زندگی خصوصی بی‌نقصی که برطرف کننده نیازهای فردی شفاگر باشد، بی‌نهایت اهمیت دارد. در غیر این صورت او به تدریج در پی رفع نیازهای خود در وجود بیماران برمی‌آید. به زودی به بیماران وابسته می‌گردد و در نتیجه در کار شفاگری اختلال به وجود خواهد آمد. ابتدا رسیدگی به خویش و تأمین انرژی شخصی، سپس تأملی ژرف جهت افزایش توجه، آنگاه رسیدگی به دیگران. این است قانون زرین شفاگران. شفاگرانی که به این اصل توجه نمی کنند، در نهایت دچار اضمحلال جسمی و ذهنی می شوند و حتی ممکن است در اثر تخلیه انرژی در معرض ابتلا به بیماری های مختلف قرار گیرند. مروری بر فصل 21. 1. تمرینات مربوط به گشودن مجرای چاکراهای سوزنی را شرح دهید. چرا این تمرینات مؤثرند؟ 2. تمرینات مربوط به پالایش حوزه انرژی شفاگران را شرح دهید. 3. 2 اقدامی که پیش از شروع شفاگری ضروری هستند چیست؟
4. چرا شفاگر باید مقدار زیادی آب بنوشد؟ 5. چگونه میتوان اتاقی را از ارگون مرده پاک کرد؟ 3 راه را برای این کار نام ببرید. 6. شفاگر به چه علت باید از محیط کار خود مراقبت کند؟ در مورد حوزه انرژی خود چطور؟ در غیر این صورت چه اتفاقی رخ می‌دهد؟ 7. در شفاگری چگونه میتوان از جذب ارگون مرده اجتناب کرد؟ در زندگی چطور؟ 8. 3 اقدام که برای پالایش محیط شفا ضروری هستند کدامند؟ 9. به چه علت اقدام به شفا در محیطی پاک ساده تر از انجام دادن این کار در منزل بیمار است؟ 10. در صورتی که ارگون مرده را به خود جذب کرده باشید، حوزه انرژی خود را با چه روشی پاکسازی می کنید؟ 11. حداقل 3 روش را برای شفا با بلورها بیان کنید. 12. چگونه امکان دارد در اثر استعمال بلورها بیمار شوید؟ در مورد تأثیرات منفی بلورها توضیح دهید. در اینجا یک بخش دیگه از کتاب حال درمانی با دستان شفابخش به پایان میرسه. امیدوارم که از شنیدن این قسمت لذت برده باشید و اگر این بخش براتون مفید بوده لطفاً لایک کنید و اون رو با دیگران به اشتراک بگذارید و انرژی مثبت رو گسترش بدید. تا درودی دیگر، بدرود.